سرخط خبرهای مهم. پرزیدنت فرمانی دعوت به صف نیروهای مسلح را امضا کرد. هشدار وزارت کارهای داخلی به آنهایی که نزد فالبین و جادوگران میروند. بعد از گروگانی در محبس فشار بالای مهاجران بیشتر شده است. سلام بیننده های عزیز، به برنامه نویدی بامدادی خوش آمدید. امروز چهارشنبه 28 آگوست. پرزیدنت تاجیکستان فرمان دعوت تیرماهی برای خدمت در صف قوه‌های مسلح را امضا کرده است. طبق فرمان در دوامی ماه‌های اکتبر و نوامبر امسال جوانانی سال تولدشان 1997 تا 2006 برای خدمت در ارتش سفر برخواهند شد. بر اساس فرمان مذکور که روز 27 آگوست امضا شده است، مقامات رسمی وظیفه دارند جوانانی از 18 تا 27 ساله را که اساسی قانونی برای آزادی از خدمت و سببی برای به تأخیر انداختن آن ندارند به صف نیروهای مسلح از جمله نیروهای مرزبانی، نیروهای وزارت امور داخلی و گواردیای ملی جلب کنند. دعوت به صف نیروهای مسلح تاجیکستان همه‌ساله با سر و صدا درباره سرپیچی جوانان از خدمت و جلب مجبوری یا به اصطلاح روسی ابله و آلوده می شود. در این موسم در ویدیوها گاهی دیده می شود که چگونه ماموران میلیسا جوانان را با زور به ماشین انداخته میبرند و زنان با داد و فریاد نمیگذارند جوان را ماموران میلیسا برند. یک سبب اصلی سرپیچی جوانان از خدمت حربی حتمی 2 ساله را در بدرفتاری در صف نیروهای مسلح تاجیکستان مینامند که گاهی با مرگ و معیوب شدن سربازان می انجامد. بنا به آمار رسمی مدت 3 سال در صف نیروهای مسلح بیشتر از 100 سرباز به هلاکت رسیدند. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان رسما هشدار داد که نفرانی که به نزد فالبینان و جادوگران میروند به شعبه‌های وزارت کارهای داخلی دعوت کرده میشوند و نسبتشان مواد ترتیب داده شده در مخزن‌های وزارت کارهای داخلی با رسم‌هایشان گذاشته میشوند. در آگاهینامه وزارت که شب گذشته در سامانه رسمی این نهاد نشر شد، گفته شده است تنها در یک ماه اخیر زیاده از 150 نفر فالبینان و جادوگر در وزارت کارهای داخلی به قید گرفته شده نسبتشان چاره‌های قانونی اندیشیده می شود. بنا به تغییرات نو که ماه ایون امسال به ماده 482 کدکس حقوق ویرانکاری ماموری تاجیکستان وارد کرده شدند، برای مشغول شدن به فالبینی و جادوگری نسبت به شخصان واقعی جریمه به اندازه از 80 تا 100 نشان دهنده برای حساب‌ها یا حبس مأموری به مهلت از 10 تا 15 شبانه روز تعیین کرده می شود. همچنین در صورت تکرارا صادر کردن این کردارها دوام 1 سالی پس از تطبیق جزای مأموری نسبت به فالبین‌ها پرونده جنایی آغاز کرده می شوند. آنها را جریمه به اندازه از 1500 تا 2000 نشان دهنده برای حساب‌ها یا محرومیت از آزادی به مهلت از 1 تا 2 سال تهدید میکند. نفرانی که بر ضد بیماری سیل مبارزه می‌بردند حالا طبابتشان آسان شده است. آنها دیگر زود به نزد دکتر طبابتیشان نمی‌روند، زیرا آنها من بعد با ویدیو طبابت آغاز کردند. فعلا در 6 منطقه کلوب نفرانی که بیماری سیل دارند با شیوه نوی طبابت فرا گرفته شدند. این چی طبابت است و چی نتیجه می‌دهد؟ پاسخ این سوال را در گزارش همکارمان شادمانی یتیم می‌بینیم. سلام، ما خوبیم، شما خوبه؟ بزرگل آدینایوا زنی 34 ساله ساکن ناحیه واسع با دکتر طبابتگرش صحبت میکند. از سلامتیش میگوید. او خوردن داروی ضد سیلی را که وقت معین دارد در ویدیو ثبت کرده روان میکند. ثبت ویدیویی و معلومات بیمار به نفر سیوم نمیرسد. شیوه نوی طبابت فاصلوی بیماری سیل از سال 2022 در تاجیکستان آغاز شده است. بعد از یک دور بستری بودن در بیمارخانه به طبابت فاصلوی یا خود ویدیو طبابت آغاز کرد و از نتیجه های این شیوه طبابت راضی است. انشالله با هم به خدا حس میکنم خودم که نغزم همه کارا میکنم که جای خبر رو میکنن میرم، مثال در مرکه اشتراک میکنم که جای دعوت میکنن میرم اشتراک میکنم، مثال میفهم که سلامتیم خوبه، بازی سلفه هم ندارم، مثال یگان تاو تست هیچ ندارم، میفهمم. خیلی خدا را شکر با روز انالیز سپورن با این انالیزم با تازه برآمد خیلی خرسند میشم. هزاران بار شکرانه خدا. هیچ وقت من دل شکسته نیستم. بزرگل آدینایوا زنی تنها است. زندگی خود و فرزندانش را تنها پیش میبرد، ولی او خوشبین است و برای شفای خود تلاش میکند. در محفل ها به مردم درباره بیماری سیل و طبابت شونده بودن آن صحبت میکند.
چیزی که خودش تجربه کرده است. با اونها توصیه میتونم که همه بیماری سیل بیماری توبت شونده هیچ وقت دل شکسته نباشن، پناه ندارن این بیماری را، برای سری وقت با دکتر مراجعت کنن، خچونه توبت کنن. مثال گفتن گپا او کسایی که مثال در مرکو میشینن، در تویا میشن، در کیجو میشینن نمیشینن، مثال پناه میدارن بیماریشون. این بیماری مثال بیماری یگان خفناک نیست. نفرانی که با ویدیو تبابت جلب شدند میگویند آنها زود به بیمارستان نمیروند. با استفاده برنامه ویژه ویدیو تبابت طریق تلفن هوشمند که برایشان دادند با پزشکان سلشناس تماس میگیرند. سعید مدثر سفرزاده مرد 34 ساله از یک دهه ناحیه میر سعید علی حمدانی نیز میخواهد بیماریش را تبابت کند. او بعد آنکه زیر نظارت پزشکان با پاخست ویدیو تبابت سیل را نیز پشت سر کرد و حالا مرد کاری کرده خانواده را تأمین میکند. سعید مدثر گفت تبابت بیماری آسان بود، داروها را سری وقت میخورد، ولی تبعیض و داغگذاری مردم او را نگران میکرد که اول ناامید بود، بعد مشورت پزشکان به تبابت جدی آغاز کرد. برای که در مقصد همین توبت شونده که گفتن ما دیگه زیغ نشیدم. چی دستشان؟ شکرانه خدا مقصد دکتر توجه دستگیری کردیستن. مقصد چیزی که مقصد هسته پیشنهاد میکنن، میفهمونن، با رنگین میکنن، با دروغ تامین میکنن. ای چی دیگه؟ این یکم جای ترسش نیست. شکرانه خدا نه یک سال شد سیاه چی داریم. نیروهای انتظامی و امنیتی روسیه در ریدی نو دهها مهاجر را در بازار مسائل بیناکاری شهر میتیشی ولایت مسکو بازداشت کردند. کاربران با فرستادن نوار به رادیو آزادی گفتند که حادثه روز 27 اوگوست رخ داد. درباره شماره عمومی مهاجران بازداشت شده و هم تعداد زادگان تاجیکستان حالا معلومات در دست نیست. نزدیک به 1 میلیون تاجیکستانی در روسیه کار زندگی میکنند. آنها از تفتیش و ریدها و قانونهای سختگیرانه شکایت دارند. دادگاه روسیه در 6 ماه اول امسال قرار اخراج 92,000 مهاجر از جمله 17,000 تاجیکستانی را صادر کردند. در این مدت مقامات روسیه برای یافتن مهاجرانی که حجت‌هایشان مشکل دارد 176,000 رید برگزار کردند. بعد از حادثه گروگانگیری در محبس ولگاگراد شکایت مهاجران از تفتیش و بازپرسی‌های زیاد افزوده است. بنا به گزارش‌ها در راه‌ها اتوبوس‌ها با کارمندان مقامات پیدا شده نیروهای امنیتی مهاجرانی را که به مسافرکشی مشغولند نه تنها بازداشت و بازجویی می‌کنند بلکه با سگ‌های مخصوص ماشین‌هایشان را می‌کوبند. سبب پرزور شدن نظارت مهاجران حادثه گروگانگیری از سوی 4 زاده آسیای مرکزی در محبس ولگاگراد گفته می شود. با گفته مقامات روسیه در گروگانگیری روز 23 اوگوست در شهر سورویکینا 2 شهروند ازبکستان هم شرکت داشتند. در اول از آنها رمزالدین توشف و تیمور حسینوف نام برده می شد. مادر تیمور حسینوف روز 25 اوگوست در صحبت با رسانه‌های روسی گفته است که معلوماتی پخش شده درباره پسرش از جمله زندانی بودن او در محبس سورویکینا درست است، اما در نوار و عکس‌ها خودش نیست. دیرتر منبع‌های نزدیک به مقامات امنیتی روسیه به ویژه صحیفه بازا در تلگرام نوشتند که نام شهروندان ازبکستان رمزالدین توشف و تیمور حسینوف به طور اشتباهی در پیوند به حادثه ولگاگراد نشر و پخش شده است. آنها گفتند شرکت‌داران دیگر این واقعه شابدولکریم خان کریموف از تاجیکستان و شاهی جهان سیفیف از ازبکستان هستند. مقامات روسیه رسما این معلومات را شرح ندادند. و در این بخش از مهمترین رویداد تاریخی برای امروز خبر می‌دهیم. 27
28 августи соли 865 зодрӯзи донишманди маъруф Закариёи Розӣ аст ки 59 сол умр дид ва аз муҳаққиқони маъруфи илмҳои тиб, кимиё, табиатшиносӣ буда 30 асараш то имрӯз боқӣ мондааст. Дар таърих ҳамчун шахси озодандеш ва ҳатто зидди хурофоти динӣ мондааст. Муҳимтарин асарҳояш Китобулҳовӣ ва Китобутибулмансурӣ барои рушди илми тибби ҷаҳони Шарқ ва Аврупо саҳми зиёде гузоштааст. Нахустин бор бемориҳои нағзак, сурхакон ва роҳҳои табобатӣ онҳоро навиштааст. 28 августи соли 1963 Мартин Лютер Кинг, як фаъол ва муборизи ҳаракати баробарҳуқуқии нажодӣ, суханроние бо номи «Ман орзуе дорамро» ироа кард. муборизи ҳуқуқи баробари сиёҳпӯстону сафедпӯстон тавонист таҳаввулоте дар ҷомеа ва қонунҳои шаҳрвандии Амрико ба хотири таъмини баробари ҳуқуқи ҳама аъзои ҷомеа барпо кунад, ҳарчанд эътироф мекард ки роҳи сангине дар пеш аст. соли 1968 аз дасти қотиле кушта шуд. 28 августи соли 2015 Акбари Саттор раиси иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон даргузашт. Солҳои 1990 ибтидо ҳафтаномаи Digest Press ва баъдун боли он Чархи гардунро таъсис дод. раҳбарии эҷодии ҳафтаномаҳои Вечерни Душанбе, Аладдин ва Марду Занро ба ӯҳда дошт ки ҷавобгӯи ниёзҳои маишиву тиҷоратии ҷомеаи Тоҷикистон дар давраи пас аз ҷанги дохилӣ гардиданд. яке аз комёбтарин раҳбарони иттиҳодияи рӯзноманигорон ба шумор меравад ки аз озодии баён дифоъ мекард. бонки миллии арзиши асъори хориҷиро барои имрӯз чунин таъин кардааст. 1000 рубли русӣ баробар аст ба 115 сомонӣ, 100 евро ба 1191 сомонӣ ва 100 доллар ба 1066 сомонӣ иваз карда мешавад. бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барнома. рӯзи хубе дошта бошед. то фардо. худо нигаҳбонатон.